یک درخواست تاجیکستان از کشورهای سرمایه‌گذار بحث‌ها را درباره قرض خارجی و امکان بازگرداندن آن داغ کرد. بانک جهانی ماه دکبر گفت که تاجیکستان در پرداخت قرض خارجیش تا نیمه سال 2021 تنفس خواسته و تاکنون تنها از چین پاسخی مثبت گرفته است. شهرنویسان پرسیدند تاجیکستان چرا قرض زیاد خارجی میگیرد و آیا امکان بازپس دادن آن را دارد و چگونه؟ فیروز آدینایف در صفحه رادیوی آزادی در فیسبوک نوشته است: برای یک تاجیکستان خرد اینقدر قرض چی در کار است؟ اگر در 20 یا 30 سال این قرضها با مقصد استفاده می شدند، کارخانه های استحصالی ساخته می شد و هم اقتصاد پیش می رفت و هم زندگی بهتر می شد. قرضهای زیاد باعث به بالا رفتن انداز نرخ قوه برق و آب، سوزشواری و خدمت رسانی ها می گردد. این یگانه راهی است که دولت باید قرضها را بپردازد. مقامات تاجیکستان میگویند تا ماه اکتبر سال گذشته قرض خارجی این کشور به 3 میلیارد و 700 میلیون دلار رسید. آنها میگویند این قرضها را برای ساختمان راهها و نقبها و بنیاد کارخانه و نیروگاه‌ها استفاده کردند. بعضی از شهرنویسان خواستند حکومت چگونه خرج شدن قرضها را دسترسی عامه کند. رسلان با عین مضمون در سامانه رادیوی آزادی نوشته است: محترم وزیر مالیه، خوب 3 میلیارد و 700 میلیون دلار قرض هست. در کجا خرج شدن دلارها معلوم است. مثل دولت‌های دموکراتی روی خط آن را چاپ می‌کردید، مضمون مقاله رنگ دیگر می‌گرفت. خواننده دیگر با نام شاهرخ گفته است اگر تاجیکستان واقعاً کشور شفاف و دموکراتی است، بگذار رئیس جمهور در نزد مردم درباره صرف قرض و کمک‌های گرفته از خارجه حسابات دهد. در حالی که گروهی از خوانندگان درباره چگونه و در کجا صرف شدن قرض‌های خارجی تاجیکستان بحث می‌کنند، خضر نوشته است که این پول‌ها با ساختن باغ و شیناندن ارچه و عید نوروز تمام شد. بعضی از کاربران راه‌های چگونه برگرداندن قرض‌های خارجی تاجیکستان را نیز در میان گذاشتند. از جمله صبر در تلگرام پرسیده است اینقدر پول کلان را کی برمیگرداند و مهاجر در همانجا جواب داده است که خلق بیگناه و بچه‌های غریب. کاربر در سامانه رادیوی آزادی مسئولیت را به دوش مردم گذاشته است. شرحش چنین است: کنی مردمی باننگ و ناموس، همه از طفل بطن مادر تا پیر 400 دلاری جمع میکنیم. انا این است راه حل. چند ماه پیش قرقیزستان، کشور همسایه تاجیکستان که در بازگرداندن قرضش از چین عاجز مانده است، نیز از مردم دعوت کرده بود برای پرداخت آن به دولت پول دهند. اما گروه دیگر از منصبداران و نزدیکان آنها و سرمایه‌داران تاجیک خواستند که پولها را از منطقه‌های آفشور به کشور برگردانند. کاربر با نام تاجیک در تلگرام پیشنهاد کرده است وزیران و رئیسان قصرها را فروشید و پول گرفته‌تان را برگردانید. تاجیکستان نیت دارد که امسال تنها برای ادامه ساختمان نیروگاه راغون 340 میلیون یورو قرض بگیرد و در بودجه امساله برای برگرداندن قرض و فایزهای آن بیش از 213 میلیون دلار در نظر گرفته شده است. چین، بانک جهانی، بانک آسیایی رشد و روسیه از قرض دهنده‌های اساسی به تاجیکستان به شمار می‌روند. اگر شما در این باره گفتنی دارید، در تلفن ثبت کرده و به این رقم‌هایی که می‌بینید به ما بفرستید. وایبر و واتساپ و تلگرام و ایما داریم. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.